چرا تقاضا برای شغل تحلیلگر دیتا یا دیتا آنالیست توی شرکت ها به بالاترین حد خودش رسیده؟ دیتا یکی از مهمترین اسید ها یا دارایی های یه شرکت یا سازمان به حساب میاد. امروز شرکت های موفقن که بتونن دیتا و اون اطلاعات آماری خودشون رو به روز نگه دارن و بتونن اونها رو تحلیل بکنن تا بهترین تصمیم گیری ها رو بکنن. شما ممکنه دیتا رو داشته باشی ولی از دیتای خودت درست استفاده نکنی. برای مثال میگم این که مثلا در روز چند نفر از سایت شما بازدید کردن، چه محصولاتی رو بیشتر دیدن، چه کامنت هایی براتون گذاشتن، این میشه تحلیل کردن. دیتایی که شما داری به دست میاری و اونها رو داری آنالیز میکنی اون داخل داشبورد های مختلف به صورت آماری تا بتونی بهترین تصمیم گیری ها رو داشته باشی. شرکت کامتیا که یکی از بزرگترین کمپانی‌های آموزشی تو دنیاست که به دوره‌های نتورک پلاس و سکیوریتی پلاسش خب خیلی معروفه، دوره‌ای رو ارائه داده به اسم دیتا پلاس یا کامتیا دیتا پلاس که مربوط میشه به دیتا آنالیز، یعنی آنالیز دیتا، که میتونه شما رو به یک متخصص آنالیز دیتا تبدیل کنه و طبیعتاً شما رو میتونه به آدمی تبدیل بکنه که شرکت‌ها و سازمان‌ها بهش خیلی نیاز دارن. این دوره تحت عنوان یا کد DA0201، البته الان که دارم باهاتون صحبت میکنم روی 5 تا قسمت این میاد صحبت میکنه یا به 5 قسمت تقسیم میشه. 5 تا دامین. دیتا کانسپت که اصلا مفاهیم دیتا رو یاد میگیرید. اینم بدونید ما اصلا یه شغلی داریم تو دنیا به اسم مهندسی دیتا. جزو شغلایی هستن که خیلی تو دنیا در واقع مورد نیازن و خودش زیر مجموعه‌های مختلف داره که دیتا آنالیست یکیشه. و انوایرمنت یعنی محیطاییه که دیتا توش استفاده میشه. دیتا ماینینگ، بحث مربوط به اینجا میبینید اکسترکت کردن دیتا از سورس های مختلف، ترنسلیت کردن دیتا و همینطور دیتا کلینینگ. دیتا کلینینگ یعنی اون دیتا هایی که حالا نال هستن، دیتا هایی که میس مچ هستن، اینا رو استخراج میکنن. دیتا آنالیز هست، آنالیز کردن دیتا. بحث مربوط به آمارهایی که تو دیتا استفاده میشه. بحث ویژوالایز کردن دیتا. خود دیتا شما میگیرید حالا ویژوالایز کردن تحت نمودارهای مختلف تا بتونید بهترین تصمیم گیری رو داشته باشید. و کوالیتی، اینکه شما بتونید در واقع اون پرایوسی های مختلف رو استخراج کنید، کنترل خوب رو دیتا داشته باشید تا بتونید بهترین تصمیم گیری ها رو داشته باشید. البته خب زیر مجموعه زیاد داره طبیعتاً و جزء اون دسته از دوره‌هایی به حساب میاد که امروزه تو دنیا بهش زیاد نیاز دارن. حتی با وجود هوش مصنوعی این دوره‌ها میتونه شما رو تبدیل به یه متخصصی بکنه که شرکت‌های زیادی متقاضی شما میشن. اگر سوالی حالا تو این زمینه داشتید تو قسمت کامنت ها بپرسید. من سیلابس رسمی این دوره رو تو قسمت توضیحات این ویدیو براتون میذارم، حتما نگاه کنید. اگر سوالی داشتید تو قسمت کامنت ها بپرسید.